دوستا اینجا ورودی شهر بزرگ تهران، بهشت زهرا، مرقد مطهر امام خمینی رحمت الله علیه، رهبر و بنیانگذار جمهوری اسلامی ایران. اینم زمین های کشاورزی دوروبر بهشت زهرا، دخولی شهر بزرگ تهران. در حال سفر از مسیر قم به تهران. اینم دیگه وطندار. نام چیز خیلی بود؟ نام چیزه؟ محمد حکیم امیری. اینم محمد حکیم امیری از دوستایی که در اتوبوس همراهش آشنا شدم، از قومای دایکندی یک صحبت‌های شیرینی را بخشه میکرد از دایکندی، از منطقه تمران. دوستان یاد شما است که یک سال پیش 2 سال پیش که گفت اوغانا آمدن مناطق مردم هزاره را میگیره، این آدم اون موضوع منطقه و داستان خانای خلج و مردمای پشتون که در اون منطقه بر مردم ظلم منگمونن و مکدن صحبت کرد. بالاخره با ایشان در اتوبوس در یک صندلی پاروی همدیگه ششتیم که یک خاطره بمونه برای دوستا. هر جایی که نمی قوما را دیدین بفهمین که شما دایکندی رو میگرنین، تمران میگرنین. بالاخره این یک از بچه هزاره است که بالاخره با ما هم سفر شده. هر جایی دیدین بفهمین که از قومای دایکندی، بالاخره یادشون باشه و یادشون نره. زنده باشی. تشکر از شما. اینم خانه ها و درخت ها و زمینه های دوروبری بهشت زهرا و تقریبا داخل شهر تهران میشیم. داخل اتوبوسیم، داخل شهر تهران میشیم. یعنی خانه ها را که میگرنین خانه هایی است که تقریبا در ورودی شهر تهران نزدیک میشین. کم کم از قبر امام رد شده، نزدیک چیز میشیم، مسیر عبدالآباد و نازی آباد و راهن و کشتارگاه. مسیر اتوبوس هم ترمینال جنوب. طبق معمول اتوبوس ها مرن در ترمینال جنوب. مسیر نهاییش همونجا. از اون قسمت مسافرها پیاده شده، هر کس در مسیر اصلی خود مرن سفر منن. شهر بزرگ بیستگانه تهران. شهر تهران هم مثل شهر پاریس و شهر لیون و شهرهای بزرگ فرانسه دارای منطقه بیستگانه. از منطقه 1 شروع میشه تا منطقه 20. معمولا جمعیت تهران امکان داره 18 میلیون 17 میلیون جمعیت باشه. ساخت و ساز در اطراف تهران خیلی زیاد شده، بزرگراه ها، جاها هم زیاد شده. یک مقدار سهولت هم در تهران، مثلا در ایران با وجود هم ده. مثلا ماشینایی از تلفنی اسنپ که از طریق اسنپ پیدا میشه و خیلی برای مسافرین و کسایی که از خارج میاد خیلی راحته. در این اسنپ تمام مشخصات ماشین، موتروان و کرایه‌ای که باید پرداخت کنین مشخص، نیاز به چه نزدن نیه. هر کسی اسنپ بگیره باید مطمئن باشه که راننده و موتر و بالاخره کرایهش مشخصه، میتونن راحت سفر کنن. البته کرایه اسنپ در تمام شهرهای ایران یکسان نیه. مثلا در تهران گرانتره، اما در شهر قم اسنپ های قم ارزانتره. مواد خوراکه، مواد پوشاکه و هر آنچه که بخواین بخرین نسبت به تهران در قم ارزانتر پیدا میشه.
دوستای نام ورودی تهران شهر زیبا و قشنگیه، بزرگیه. نگاه کن که برای شما یک خاطره بمونه. درخت های زیبا در اطراف اتوبان، در اطراف های سرک، فضای سبز داخل تهران و ساختمان های به بلند 5 طبقه، 6 طبقه، 10 طبقه. البته برج میلاد را فراموش نکن که بزرگترین برج بعد از برج آزادی میتونه در تهران باشه. فکر کنم برج میلاد بلندترین برجیه که در تهران در طول سالهای گذشته ساخته شده. خب دوستا، هرچی فیلم کنم بازم کمه. شهر تهران کلانه، بزرگ، زیبایه. به هر صورت در اینجا خاتمه میدیم. خدا یار و نگهداری شما تا فیلم و برنامه بعدی.